یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون بالله و رسوله و تجاهدون فی سبیل الله باموالکم و انفسکم. شهیدان برگزیدگانند، برگزیدگان خدای متعال. شهیدان راه درست رو انتخاب کردند، خدا هم اونها رو برای رسیدن به مقصد انتخاب کرد. ارزش شهیدان ارزش غیر قابل محاسبه است با محاسبات مادی ما. در این تجارت برنده بزرگ شهدای ما هستند. یا ان الله اشتری من المؤمنین انفسهم و اموالهم و ان لهم الجنه. دیگه بالاتر از این چی میشه؟ شهادت قله است. شهادت قله است. بسیاری از ما آرزوی رسیدن به اون قله رو داریم. بایستی مسیر رو در دامنه اون قله پیدا کنیم و از اون مسیر بریم تا به قله برسیم. این دامنه و این مسیر چیست؟ اخلاص است، ایثار است، صدق است، معنویت است، مجاهدت است، گذشت است، توجه به خداست، کار برای مردم است، تلاش برای عدالت است، تلاش برای استقرار حاکمیت دین است. ایناست که مسیر رو معین میکنه و از این مسیر اگر رفتید شما ممکنه به قله برسیم. اون کسی که به قله میرسه از اینجا باید بره.